مسلم این کشور از خود ناامید، عمرها شد با خدا مردی ندید. لاجرم از قوت دین بدزن است، کاروان خویش را خود رهزن است. از 3 قرن این امت خوار و زبون، زنده بی سوز و سرور اندرون. پست فکر و دون نهاد و کار ذوق، مکتب و ملای او محروم شوق. زشتی اندیشه او را خوار کرد، افتراک او را ز خود بیزار کرد. تا نداند از مقام و منزلش، مرد ذوق انقلاب اندر دلش. طبع او بی صحبت مرد خبیر، خسته و افسرده و حق ناپذیر. بنده رد کرده مولاست او، مفلس و قلاش و بی پرواست او. نی بی کف مالی که سلطانی برد، نی به دل نوری که شیطانی برد. شیخ او لرد فرنگی را مرید، گرچه گوید از مقام بایزید. گفت دین را رونق از محکومی است، زندگانی از خودی محرومی است. دولت اغیار را رحمت شمرد، رقص ها گرد کلیسا کرد و مرد. ای تهی از ذوق و شوق و سوز و درد، میشناسی عصر ما با ما چه کرد؟ عصر ما را ز ما بیگانه کرد، از جمال مصطفی بیگانه کرد. سوز او تا از میان سینه رفت، جوهر آیینه از آیینه رفت. باطن این عصر را نشناختی، داو اول خویش را در باختی. تا دماغ تو بی پیچاکش فتاد، آرزوی زنده‌ای در دل نزاد. احتساب خویش کن از خود مرو، یک دو دم از غیر خود بیگانه شو. تا کجا این خوف و وسواس و هراس، اندر این کشور مقام خود شناس. این چمن دارد بسی شاخ بلند، بر نگون شاخ آشیان خود مبند. نغمه داری در گلو ای بی خبر، جنس خود بشناس و با زاغان مپر.
خویشتن را تیزی شمشیر ده، باز خود را در کف تقدیر ده. اندرون توست سیل بی پناه، پیش او کوه گران مانند کاه. سیل را تمکین ز ناآسودن است، یک نفس آسودنش نابودن است.